به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. با هفته‌نامه مجموعه آموزشی روز خدمت شما نازنینان هستیم. امروز سه‌شنبه 16 دی ماه 1404 هستش، ساعت 1 بعد از ظهر و اینکه در خدمت شما عزیزان هستیم. داشتم قیمت دلار رو نگاه می‌کردم. متأسفانه افزایش قیمت رو تجربه کرده و روی 146,000 تومان وایستاده. چند تا نکته مهم رو دوست دارم خدمت شما عرض بکنم. یک، از نظر بنده با انتظار تورمی 70% تا 75% که انتظار تورمی بالایی برای 1404، ارزش دلار امروز 128 تومانه. چه شکلی حسابش کردم؟ گفتم آقا اصلا شما بگو 75% تورمه تقسیم بر 12 ماهی 6.25%، تقسیم برای دوش کردم 3.13% برای 15 روزه. خب اون 6.25 رو ضرب در 9 کردم، 3.13 بهش اضافه کردم، شد 59.5%. بگو نه 60%. یعنی گفتم 9 ماه و 15 روز از سال گذشته، پس 60% باید تورم اضافه بشه روی دلار 80 تومن ابتدای سال. 128 تومن ارزششه و این دلار 146 تومانی الان حباب داره عزیزان، یعنی 14% حباب داره. حالا احتمال اصلاح قیمتیش کم شده. چرا؟ چون ما اومدیم دلار شرکت ها رو گذاشتیم رو 131 132، یعنی همین الان دلاری که برای شرکت رو تعیین کردیم خودش الان یه مقداری حباب داره، ولی این سیاست در واقع پولی و مالی ما نوید این رو میده که ما در آینده نزدیک به فرض عدم داشتن ریسک ما احتمال خیلی زیاد اصلاح زمانی رو در قیمت دلار تجربه میکنیم و به نظر بنده ما داریم این کار رو میکنیم که در واقع دلار تا یه مدتی حداقل به مدت 6-7 ماه ثبات و سکون رو بتونه تجربه بکنیم و در پی بحث تکنرخی کردن ارز داریم حرکت میکنیم که تقریبا 90% مسیر رو سپری کردیم و در پی این هستیم که یک مقدار زمان برای خودمون بخریم تا بتونیم که ثبات و سکون رو حداقل برای 6-7 ماه آینده درست بکنیم و بتونیم تصمیمات درست بگیریم که شدت رشدش رو کاهش بدیم. بنابراین قیمت دلاری که شما در حال حاضر دارید ملاحظه میکنید یه حباب 15% داره که این حباب 15% هر کاری میکنم سایت نمیاد بالا. این حباب 15% اصلاح در واقع قیمتی احتمالش کمه، چون دلار شرکتی اونجا شده 132 و معمولا فاصله 15% حتی تا 20% حتی 10% رو حفظ کرده، ولی اصلاح زمانی رو داره و هر چقدر این بخواد افزایش قیمت رو همینطور به شکل افسارگونه و بی اساس بخواد تجربه بکنه، احتمال اصلاح قیمتی رو دیگه زیاد میکنه. یعنی دلار بالای 150 تومان احتمال اصلاح قیمتیش زیاد میشه، ولی اگه زیر همین 150 بمونه، 145 بمونه، 140 بمونه، تو این بازی بخواد بازی بکنه، اصلاح زمانی رو بیشتر تجربه میکنیم و این به این صورته. حالا تحلیل دلار شما میشنوی، با دلار که ما کار نداریم، رو طلا نقره میخوایم صحبت بکنیم. اونس جهانی طلا 4455 دلاره و نقره 78 دلاره. گاردشون هم خیلی سعودیه. اینا همبستگی بالایی با پلاتین و پالادیوم و مس و سنگ آهن و نقره و اینا همه با هم دیگه دارن، آلومینیوم و اینا. بنابراین توی بازار جهانی کسی اگر بخواد نگاه بکنه، گارد اونجا کاملا سعودیه و طلا و نقره به فرض اینکه ثبات نرخ ارز صورت بگیره با یه شیب ملایمی پیرامون تغییرات بازار جهانی روند صعودیشون رو طی میکنن. در بازار طلا، طلای 15,500,000 تومانی به دید آخر سال ریسک ریواردش خیلی جذابیت نداره، ولی به دید یک ساله ریسک ریواردش جذابه. نقره در حال حاضر با دلار 148 تومن که عرض کردم این 15% حباب داره و اونس 79 دلاری هم مثلا میزنم دست بالا، یک کیلو نقره ساچمه باید 375 میلیون تومان معامله بشه، شمشش هم 410 میلیون معامله بشه که متأسفانه 440 450 460 میلیون معامله میشه و نقره خودش حباب داره، هم تو بازار فیزیکی هم تو سپرده نقره در بستر بورس کالام، هم صندوق‌های نقره، 3 تا صندوق نقره نقرابی و سیلور و سیمین، اونا فارغ از حباب نقره خودشون هم یه حباب دیگری که قیمت بالای نوی هسته شدن تجربه میکنن.
بنابراین باید بتونید توی نقره تو بازار فیزیکی شمش زیر 420 میلیون تومان با قیمت های امروز، به فرض اینکه اون 15% رباب دلار رو بدونی که خواب سرمایه داره و به صورت ساچمه زیر 380 میلیون تومان سرمایه گذاری بکنی که بگیم خرید خوبی کردیم. وگرنه 440 50 اینا بخوای بخری دوباره یه 30 میلیون تومان رو هر کیلو داری حباب رو پرداخت میکنی که این قطعا اصلاح زمانی رو ممکنه تجربه بکنیم. حالا اگر اصلاح قیمتی رو تو بازار جهانی هم تجربه بکنید که هیچی دیگه، در واقع اصلاح قیمتی هم شما تجربهش رو میبینی، اگر نه هیچ. اصلاح فقط اصلاح زمانیه. ولی چیزی که محرز و مشخص هستش این هستش که شما در بازار نقره و طلا و حتی کاتود مس بر بورس کالا که اونم 1800 900 داره معامله میشه، نقره 13300 دلاره، باید بدونی که یه اصلاح در 15% زمانی احتمالش خیلی زیاده. مگر اینکه عرض کردم توی بازار جهانی مس و نقره و طلا بخوان صعودی بشن با اون شیوه ملایم بخوان برن جلو. خیلی جالبه در خصوص نقره ما به چسبندگی قیمت رسیدیم. یعنی مثل مسکن که یه قیمتی معامله میشد دیگه زیرش نمی اومد، نقره هم همین شده متاسفانه که به خاطر تقاضای زیاد و عرضه کمشه، که یک علت این تقاضای زیاد بحث آگاهی مردم جهت سرمایه گذاری این فلز گرانبهاست. دومی بحث پذیرنویسی 3 تا صندوق نقره و جذب منابع قابل توجه که خودشون الان بحث تو ساید تقاضا ایجاد شده و عرضه رسما انجام نمیدن. ولی داشتن پورتفولیویی که نصف سبد شما طلا، نقره، مس باشه، علیرغم عدم جذابیت به دید آخر سال، به دید یک سال ریسک ریواردش میخونه، میتونه تصمیم خوبی باشه. ارز به عنوان گزینه سرمایه گذاری هیچ موقع مطرح نبوده و تحلیلش پیرامون بحث طلا، نقره و مس بوده. حالا چرا؟ چون یکی اینکه به دید یک ساله اینا خودشون ریسک ریواردشون میخونه. دوم اینکه در شرایط ریسکی داشتن پورتفولیوی سرمایه گذاری کار خوبیه. حالا چرا نصف؟ به خاطر اینکه نصف دیگر رو بنده اعتقاد دارم با دلار 130 تومانی شما باید سهام بخری. بازار سهامی که الان 4 میلیون و 287 هزار واحد وایساده و امروز دوباره برای دومین روز متوالی بالای 14 میلیارد تومان ورود پول داشته و تو این دو روز تقریبا 9000 میلیارد تومان پول اومده تو بازار که توی این دو روز بالای 15000 میلیارد تومان هم معامله نشده. یعنی سهامداری هستش که رغبت به عرضه نداره، ارزش سهامش رو میدونه و میدونه این بازار مثل سال 99 نیست. این بازار در حال حاضر هم پی بیش نسبت به میانگین تاریخی یک کوچولو پایین‌تره و موازی با گذر زمان دائم گزارشات بهتر میده و پی بی میفته. یعنی علیرغم اینکه پرایس شرکت‌ها در صورت کسر در حال رشد، ای پی اس شرکت‌ها هم رشد میکنه. چون دلاری که عمدتاً تو گزارشات مالی ملاحظه میکنید 70 75 زیر 80 بوده و رسما یه رشد بین 70 تا 80% رو در درآمدهای شرکت‌ها با گذر زمان شما تو گزارشات مالیتون میبینید و بازار حال حاضر در پی پیشخور کردن اونه. بنابراین هر لحظه ورود به بازار میتونه کار بسیار خوبی باشه و تصمیم بسیار عاقلانه‌ایه و بنده با قاطعیت میتونم به احتمال 90% به شما عرض بکنم که شاخص 5 میلیون واحد خیلی در دسترسه. بله، به آب خوردن 5 میلیون واحد در دسترسه و باز به قاطعیت میتونم بگم که از اینجای بازار حداقل 40-45% بازدهی میده، فارغ از بحث ریسک سیستماتیک. یعنی اگر هم بخواد ریسک سیستماتیکی به وجود بیاد که روی این بازار اثر بذاره، 40% بازدهی دیگه. این نظر شخصی فاقد اعتبارم چون بالاخره شما انتظارات افزایش ریسک از نظر زمانی محال بتونی پیش بینی بکنیم، ولی از نظر بنده تا آخر دی ماه با 3% مثبت هایی که بخواد بخوره که تقریبا مثلا 15 روز کاری نیاز باشه یا 14 روز کاری نیاز داشته باشه که تو 2 هفته و نیم این اتفاق بخواد بیفته که همین امروز مثلا سه شنبه است، امروزش که خورد فردا هم میخوره، 2 هفته و نیم هم بخوره، گزارشات 9 ماه هم میاد و اوضاع خیلی خوبیه. حالا 40% بازدهی رو شما تو سهام تو کوتاه مدت به آب خوردن میتونی متصور باشی. اگه سبد دارایی نصفش طلا و نقره و مس باشه، ترس از بابت سهامت نباید داشته باشی. ولی بنده به شما توصیه میکنم چون ریسک وجود داره، عدم قطعیت، افکار منفی وجود داره، دارید خیلی در واقع چی میگن، خیلی دارید در واقع زیاده روی میکنید به نظر بنده در بحث افکار منفی، سوالای عجیب و غریب و سوالای فلسفی و اینا که ما هم حقیقتا نمیتونیم در خصوص هیچ چیزی به شما در واقع بخوایم خدای نکرده تضمین چیزی مثلا آقا نه خیالت راحت باشه به من چه ارتباط داره، بنده مثل یه برادر کوچه کنارت وایسادم کمکت میکنم، من که نمیتونم تضمین بدم آقا نه مالکیت تضمینه
نوسان تضمین هم چیزی وجود نداره، انتظار غیر واقع بینانه اما نداشته باشید. ما مثل شما یه سرمایه گذار، یه تحلیلگر برادر کوچک هستیم و تنها کاری که بنده خودم برای خودم میکنم و به شما توصیه میکنم که آقا مبلغی رو تو بورس بذار که فرض صفر شدن که نمیشه تحملش رو داشته باشی. پشت بند سهامت به مقداری طلا و نقره بذار که اگه اون صفر شد اینا اینقدر رشد بکنه که کل پول سبدت بازاری بیاد بالا که اگه اون صفر نمیشد یه همچین بازاری رو نگیری. اگه ظرفیتش رو داری، پذیرشش رو داری، دیدت 1 سال است، میتونه این کار برات خوب باشه. ولی نکنید این کارو. چه کاریه؟ اصلا هیچ کارو نکنید. و به شما میگم بازار بورس ما نمیسته ببینه مردم میان یا نمیان، این کار خودشو میکنه. اما این که همین امروز هم نمیتونستی سهام خوبو بخری و یک شنبه که ریسک آن شده بود، ریسک گریز شده بود داشتن میفروختن، 10 تا از تاپای بازار اون روز هم نمیشد بخری که 2500 میلیارد خروج پول داشتیم. ولی خیلی از نمادها رو میشد بخریم. ولی امروز و دیروز، مخصوصا امروز، خیلی سخت‌تر شده خرید سهام. اینی که اصلا کاری نداره مردم میان سرمایه‌گذاری میکنن یا نمیکنن، این کار خودشون میکنه. و توی بدترین حالت ممکن که شما مثلا متصور هستی، از نظر بنده مالکیت سهام مثل مالکیت ملک، خودرو و زمینه. ولی شما اطمینان خاطری از طرف ما نمیتونید در خدای نکرده 4 روز اتفاق چیزی بخواد بیفته شما مثلا میگه آقا مثلا خودسوانی گفته اینه پس پاشیم بریم از خودسوانی طلب بکنیم. خیر. شما اینجا مجموعه آموزشی فقط اما آموزش طلب میکنی، چیز دیگه طلب نمیتونی بکنی و نباید هم مثلا انتظار داشته باشی که بخوای طلب هم بکنی. اینه که کارهای عجیب غریب و حرفای عجیب غریب لطفاً در بستر مجموعه آموزشی نزنید. خاستگاهتون آموزش باشه. ما هم آموزشی درجه‌ای به شما میدیم و دائم توصیه‌های کم ریسک میکنیم و وقتی میبینیم افراد ترسشون زیاد شده، ما هم ناخودآگاه ریسک ها رو به شدت کم میکنیم و هی محافظه‌کارانه تر ترجیحاً میایم خدمت رسانی میکنیم. بنابراین عنایت داشته باشید که تصور بنده اینه که یه سرمایه گذار بیاد تو بورس، دانش، آگاهی، تسلط، مهارتش رو داشته باشه. تو اوج ریسکا میگفتم 6 ماه دوم باورتون نمیشه سهام چی میشه. دارید میبینید الان بهتون میگم باورتون نمیشه سال دیگه این قیمت ها خاطره شده. ولی برای کسی که میفهمه دیگه، ارزش گذاری میکنه دیگه، کسی که درصد سود و زیان رو ملاک تصمیم گیریش قرار میده، آقا 100% سودم 150% سودم بفروشم، خب میگه بفروش. آخه سود و زیان که ملاک تصمیم گیری نیست، ارزش اون داراییه. شما اگه به سود و زیان میخواستی تصمیم گیری بکنی که سکه 1 میلیونی تو الان 160 میلیون 800 هزار با فروخته بودی. که باید ارزش گذاری بکنی، نه اینکه درصد سود و زیان ملاک شما باشه. که گاهی یک تصمیم درست و هیچ کاری نکردن موفقیت مالی ایجاد میکنه. یعنی شما کافیه که یه تصمیم درست در یه شرکت توی در نقطه خوب بگیرید، تمام دیگه نیاز نیست اصلا کاری بکنی. اصلا ذات سرمایه گذاری، دنیای سرمایه گذاری تصمیم درست و کار نکردنه. شما فکر میکنی اینجا مثل کارمندی هر روز باید کاری انجام بدی؟ فکر میکنی مثل کاسبی حتما باید بخری بفروشی؟ فکر میکنی هر کی نوسان گیری بیشتر میکنه بازاریش بیشتره؟ فکر میکنی هر چی گردش بیشتر سودت بیشتر؟ نه بابا جان، گردش کارخونت باید بیشتر باشه، نه گردش کارگزاریت. شما تو کارگزاری 2 تا تصمیم میگیری هیچ کاری نمیکنی، تموم شد. اصلا نیاز نیست هیچ که بخری بفروشی نوسان بگیری از اون بری بیرون بری تو یکی آقا بیاد اینجا فیلتر نویسی کردی پول داغ اومده پول داغ رفته. اصلا این حرفا نداره که وقتی کلیت بازار مثبته حتی اگه سهمت پر ریسکه نباید عجله بکنی برای تبدیلش، چون سهم خوبو نمیتونی به این راحتی سرمایه گذاری بکنی. پس شما یه تصمیم درست میگیری، هیچ کاری دیگه نمیکنی و صبر میکنی و نتیجهشو میبینی. بچه‌هایی که تو این 4-5 سال آموزش حرفه‌ای دیدن حداقل گردش مالی و حداقل معاملات رو دارن و نتایج بسیار بسیار شگفت‌انگیزی رو دارن کسب میکنن. شما هم اگر میخوای نتیجه شگفت‌انگیز باشه باید ارزش گذاری رو یاد بگیری تا بتونی اطمینان تصمیم گیریت بره بالا، که این اگه منفی شد خوشحال بشی فرصت بدونی، اگه مثبت هم هست باشه وایسی به ارزشش برسه و رفت بالای ارزش واقعا فروشنده باشی بگی ریسک ریوارد هم نمیخونه. تا زمانی که ارزش گذاری کارخونه، طلا، نقره هر کدومو ندونی، خب معلومه تصمیم گیری شما تو هم با هیجان و ریسک و کارهای خطرناک. اما بنده دیشب جمع‌بندی کل گزارشات مالی رو بر اساس فروش 9 ماهه و عملکرد 6 ماهه انجام دادم. میخوام صنایع برتری که در بازار بورس وجود داره که حالا فارغ از این سنتیمنت مثبتش که توجه بکنی یا نکنی مثبته، اینا روندشون بهتر در آینده خواهد بود و مثبت‌تر خواهند شد و ریسکشون کمتره رو خدمت شما عرض بکنم. 1. صنعت پالایش صنعت بسیار خوبیه، گزارشات خیلی خوبی داده و میتونه یکی از صنایع برتر بازار سرمایه باشه.
با قاطعیت. پی به ای اکثرشون پی به ای 5.5، پی به ای همشون هم پی به ای همشون بین 5 5.5، پی به دی همشون هم بین 7 7.5 8. و از نظر پی به ای هنوز هم توی این قیمت ها ریسک ریوارداشون میخونه. صنعت دوم صنعت سیمانه. با اینکه بازار خیلی بهش توجه نکرده، گفته گازوئیل گرون شده، هزینه حملش زیاد شده، گفته صنعتیه که تو این فصل سرما افت فروش و تولید و اینا داره، صنعت جزء صنایع تاپ بازار سرمایه است و تمام ریسک‌ها و مشکلاتش رو مدیریت میکنه. 3 تا هلدینگ داری توش خوبه، شرکتایی هم که داخلشون هستن مخصوصا اونایی که لوکیشن جنوب دارن که سرما اذیتشون نمیکنه گزینه‌های خوبی هستن. 3 صنعت روانکار. 4 تا شرکت داری، 4 تاشون پی بی ایشون بین 6 تا 6.5، پی بی دی 8 تا 8.5 9 دارن. 4 تاشون شرکت‌های خیلی خوبی هستن و گزارش‌های 9 ماهه خیلی خوبی میدن. 5 گروه شیمیایی یا پتروشیمیا. هلدینگاشون در حال حاضر از تک سهمشون بهتره، چون سهم‌ها همه عمدتاً 80% پیر شده تا شدن که اینا باید تا گزارش 130 تومانی دلار بیاد درست بشن و 90%شون درست میشن، ولی هلدینگاشون ریسک خیلی کمتری داره. 5 صنعت زغال سنگ. 1 2 تا دونش جذاب، مابقیش جذاب نیست، خیلی نمیتونه جذابیت ایجاد بکنه. همه صنایع رو الان میخوام اظهار نظر کنم. 6 صنعت دوده. 3 تا سهم داری، اینا بعداً درست میشن، الان اوضاع خیلی خوبی ندارن. 7 صنعت آشامیدنی. همشون پی بی ایشون پایینه چون سود سرمایه محورن. صنعت تجهیزات برقی. عمدتاً دوره گردش کالا بالاست، وصول مطالبات کند انجام میشه، یه دونه تاپ داره، تازه رفته مجمع امروز 8% مثبت باز شده. 9 صنعت فولاد یا فلزات اساسی. 80%شون پیر شده تا شده هستن و اینا با افزایش دلار باید منتفع بشن. مثل گروه شیمیایی یا پتروشیمیا نمیتونن تاثیر مثبت بگیرن، ولی حال و روزشون خیلی بهتر میشه. خیلی نمیتونی بگی کل صنعت جذابی هستش. 10مین صنعت حمل و نقله. 3 تا بزرگ داره، 3 تاشون هم سهم‌های خیلی خوبی هستن و هنوز هم در واقع ریسک ریواردهای جذابی دارن. صنعت حمل و نقل در زمینه کشتی بهترین مدل حمل و نقل هستش و 3 تاشون شرکت‌های خیلی خوبی هستن. 11 صنعت مثل مخابرات و همراه اول و اینها از نظر بنده خیلی جذابیت ندارن، ولی اونا هم ورقای خودشونو دارن برای بازی کردن. صنعت بانکداری. گزارشات بسیار بسیار خوبی دارن، تحصیل ارز قابل توجهی خواهند داشت و عملکردهای خیلی خوبی دارن و از اون دسته صنایعی هستن که 40% بازدهی کوتاه مدت رو با به خودم میتونن نصیب سرمایه گذار بکنه. فقط 2 تا دونه بانک داریم تقسیم سودش بالاست، همشون 10% تقسیم میکنن، تقسیم سود حداقلی دارن. 13 صنعت مس. جفتشون شرکت‌های خیلی خوبی هستن، جفتشون پی بی ایشون بالاست، مثل 13500 دلاری قطعاً آینده این صنعت رو درخشان داره نشون میده و اوضاع بسیار بسیار خوبی رو برای صنعت مس ما متصور هستیم و کاتود مس اوسط بورس کالا یک گزینه جایگزین بسیار جذاب میتونه برای شما نازنینان باشه. 14 صنعت زراعت. در صنعت دامداری، کشاورزی و زراعت ریسک سرمایه گذاری بسیار پایینه. 5-6 تا سهم داری، درصد تقسیم سودش 55%، 60%، 80%، 90% سود نقدی محورن، عمدهشون سود سرمایه محورن، ولی سود سرمایه محوراشون تنها مشکلشون تقسیم سود پایینه و هیچ مشکل دیگه ای ندارن. بعد از صنعت سیمان، کیفیت سود در صنعت زراعت بسیار بسیار بالاست، با شیب ملایم رو به رشد طی میکنن، ریسک خاصی هم ندارن، بسیار بسیار شرکت‌های خوبی هستن. 15 صنعت دارو. شما 6 تا دونه سهم داری، مشکل مطالبات نداره یا اگه داره مشکلش هات نیست که یکیشون خیلی گرونه، مابقی شرکت‌های خوبی هست. مابقی دارویی‌ها همه مشکل مطالبات دارن، یا دوره وصول بالاست یا مطالبات به دارایی‌ها بالاست، کیفیت سود کمه، توی یه سری تقسیم سود اومده پایین، توی یه سری الان مشکل نقدینگی به کار به جایی نرسیده که تقسیم سود بخواد کم بشه. 16 صنعت اوره. 4 تا شرکت داری، 4 تا شرکت‌های خوبی هستن، بزرگترینشون یکی از تاپ‌های بازار سرمایه بوده که صادرات محورم هست، ولی کلا صنعت خوبیه. توی توی پتروشیمیا، توی اوره سازا اصلا ما جدا می‌بینیم اینا رو، فارغ از بحث پتروشیمیا می‌بینیم و صنعت خیلی خوبیه. شیرینیجات بنده اهلش نیستم، ولی سهمی که پی بی پایین داشته باشه شما اونجا میتونی پیدا بکنی. کاشی سرامیک 3 تا سهم خیلی خوب داره، ولی کل صنعت بدک نیست، خیلی تو این بازی‌ها نیستش، عین کل بازار میمونه، نسبت‌های کاشی مثل کل بازاره، یه چیز معمولی رو به بالا هستش و 3 تا تاپ داره، بقیه‌شون معمولی هستن.
تو صنعت سرمایه گذاری 6 تا شرکت هلدینگ خیلی خوب داری که یک لایوی در خصوص آموزش سرمایه گذاری گذاشتیم. اگه بری اونو ببینی و صنایعی که دارم میگم خوب نیست توجه بکنی، اصلا رو هلدینگ ها هم میتونی کار خودت رو پیش ببری. هلدینگ های خیلی خوب تو بازار داریم و این بازار رو هلدینگ ها ارزش گذاری میکنه. هلدینگ ها هر کدوم یه سری مسائل مشکلاتی هم داشتن، اونا داره همه برطرف میشه، اوضاع خیلی خوبیه. داخل پرانتز شما صندوق های اهرامی رو تو بازار داری، صندوق های سهامی رو داری، صندوق های کالاهایی رو داری. ما اهلشون نیستیم، چون به نظر بنده بازه سهام سود نقدی محور از صندوق اهرامی هم بالاتره، چه برسه به سایر صندوق ها. ولی بدیهی است در شرایط فعلی اونها هم مورد استقبال بازار واقع میشه. صنعت بعدی صنعت تامین سرمایه است. شما تو تامین سرمایه 3 تا سهم داری، کیفیت سود خوبی داره، مطالبات کمی داره، پی بی دی خیلی خوبی داره و عمدتا صنعت خوبیه. فقط باید به جای یا در کنار صندوق درآمد ثابت باشه. خودشون رو مثل سهام نبینی، ولی به عنوان صندوق درآمد ثابت یا درآمدی چیزی مثلا میخوای ببینی، مثلا گزینه‌های بدی نمیتونه باشه. در صنعت سنگ آهن 4 تا شرکت داری، 4 تاشون هم شرکت‌های خیلی خوبی هستن، متاثر میشن، سنتیمنت مثبت میگیرن. سنگ آهن تو بازار جهانی رشد کرده، گندله تو بورس کالا هم داره رشد میکنه. صنعت سنگ آهن اوضاع خوبی داره. صنعت بعدی ساختمون سازی هستش. از نظر بنده ساختمون سازی درصد کمی از پورتفولیو باشه، صبر ایوب داشته باشی، نتیجه خوب میگیری. فقط رو هلدینگاش باشی. نسبت به صندوق‌های مسکن جذابیت بالاتری دارن و ریسک سرمایه‌گذاری پایینی دارن. قطعا متأثر از افزایش نرخ نیستن، کاری به این داستانا ندارن، ولی ارزانن. تقریبا میتونم بگم 40% نسبت به مثلا ملک متری 35 میلیون تومان ارزان‌ترن. اینقدر ارزانن. ولی صبر میخواد و بازار اگه میخردشون به خاطر اینکه سهم گیرش نمیاد داره اونا رو میخره، ولی الان توی بحث افزایش دلار کاری به اونا نباید داشته باشه. بعد تقریبا کل صنایعی که ما رصد رو بررسی میکنیم رو به شما نظرم رو عرض کردم. ما لیزینگ و قند و بیمه کار نمیکنیم، یعنی اصلا نه تحلیل میکنیم نه بررسی میکنیم، نه برام مهمه چی شده چی نشده. ولی حواستون باشه یه سری از سهم‌ها فروش دارایی داشتن، رشدشون بنا به شرایط بازار اتفاق میفته. بعد از اینکه این رشد بازار اتفاق بیفته، بازار میره رو عملکرد مالی. اونایی که فروش دارایی داشتن بازم عملکردشون خوبه، عملکرد سهامشون خوبه، ولی عملکرد مالیشون خوب نیست. باید احتیاط بکنیم. پس سهمی که صرف فروش دارایی داشته باید مواظبش باشی. ترجیح دین باشه سهمی باشه که صادرات محور باشه، کیفیت سود خوبی داشته باشه، مطالبات کمی داشته باشه، پی بی و پی بی دی زیر 6 داشته باشه، زیر 6.5 داشته باشه. دوره مالی شرکتایی که 39 نیم واحد میتونی کم کنی، یه واحد میتونی کم کنی. رسیدیم به بهمن ماه، یک واحد هم میتونی پی بی تی تی ام رو کم بکنی، ولی استراتژی معاملاتی تو حفظ بکن و درصد طلا و نقره و سهام تو در داراییات حفظ کن با آرامش خیلی خوب. پول مازاد دید 1 ساله توأم با آموزش. اگر سبد شما در بورس داره رشد میکنه و آموزش نمیبینی و تسلط و مهارت زیاد است که من فکر نمیکنم کسی الان تو بازار یه همچین شرایطی داشته باشه، دارید اشتباه میکنید. خودتون رو به سبدتون برسونید. امیدوارم همیشه بهترین ها نصیبتون بشه. خرید ملک مصرفی رو تو دستور کارتون بذارید. یه مش آهن و شلنگ هم به عنوان گزینه سرمایه گذاری انتخاب نکنید. زمین تو شمال هم جزو بازارهایی هستش که با دلار فعلی ارزش گذاری نشده. به دید بلند مدت کسی که صبرش رو داشته باشه اونم نتیجه خوبی رو براش خواهد داشت. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. ما یه مجموعه آموزشی هستیم تا پایان در واقع روز جمعه با کد تخفیف پدر به مناسبت روز مرد میتونید دوره‌های آموزشی ما رو به جز مستر سوساز استفاده بکنید. مستر فایس و اف ال ام که دوره فاندامنتال تلفیق این دو تاست. پرونده آموزش بورس بازیتون رو تا 6 ماه تا 1 سال میبنده. مستر سوساز آموزش طلا و نقره است. حسابدار نخبه هم برای کسی که میره سر کار حسابداری میخواد یاد بگیره. مابقی تمام دوره‌های آموزشی ما به صورت رایگانه. بچه‌هایی که دوست دارن مباحث آموزشی ما رو ببینن بس یوتیوب ما رو پیگیر باشن. دوره قانون گلدون، دوره دکتر مالی، مدیریت بحران مالی، مقدماتی بورس، همه به صورت رایگان ملاحظه بکنید. سطح سواد و دانش قابل توجهی افزایش پیدا میکنه. لایف‌های تخصصی ما رو حتما بخونید. افتخار ماست. عزیزم.